Über die praktische Umsetzung ist das Bundesministerium bereits mit Nachbarländern Afghanistans im Gespräch. ungefähr dann nach Afghanistan wieder zu ermöglichen. پس از یافت شدن جسد یک دختر 15 ساله افغان در کنار رودخانه راین در شهر ورمز در ایالت راینلند فالز آلمان، محکمه شهر ماینز دستور حبس تحقیقی والدین او به ظن قتل را صادر کرد. دفتر پلیس شهر ماینز روز سه‌شنبه گفت این زن وجود دارد که متهمان تصمیم به قتل دخترشان گرفته بودند به خاطری که با شیوه زندگی او موافق نبودند. پلیس گفته است که پدر 39 ساله و مادر 34 ساله این دختر که اهل افغانستانند در توقف خانه های جداگانه قرار گرفتند. جسد این دختر نوجوان که بعد از ساعت 6 شام دوشنبه یافت شد. قبل از ظهر همان روز مادر این دختر از زن قتل دخترش به اداره پلیس در شهر پرماسنس اطلاع داده بود. گفته شده است که این دختر شام شنبه به قتل رسیده است و پلیس جنایی ماینز در جریان جستجوها جسد را در ناحیه راین-دورکهایم چندین کیلومتر دورتر از خانه‌اش یافته است. کالبدشکافی جسد این دختر نشان داده است که او در نتیجه غرق شدن جان باخته است. بر علاوه محلی که جسد یافت شده است، خانه‌های والدین این دختر نیز مورد بازرسی قرار گرفته و موتر پدر این دختر به دلیل یافت شدن نشانه‌های جرم به هدف تحقیقات به اداره تحقیقات جنایی پلیس منتقل شده است. پلیس گفته است که این پدر و مادر هر دو در شهر پرمازنز اما در آدرس‌های جداگانه زندگی می‌کنند و دختر نزد مادر خود زندگی می‌کرده است. پدر اقامت موقت آلمان و مادر اقامت دائمی آلمان را دارد. پس از اتفاقهای اخیری که در آلمان توسط شهروندان افغانستان رخ داده است، دولت آلمان به طور قاطع تصمیم گرفته است که مهاجران خطرناک و مجرم افغان را از این کشور اخراج کند. در یک ماه گذشته این چهارمین رویداد جنایی است که سوی مهاجران افغان در آلمان اتفاق می‌افتد. پس از حمله یک مهاجر اهل افغانستان با چاقو به گردهمایی یک گروه ضد اسلام در مانهایم آلمان که در آن یک افسر پلیس کشته شده و 5 تن دیگر زخمی شدند، بحث‌ها در دولت آلمان درباره اخراج سریع مهاجرانی که برای امنیت این کشور خطرآفرین توصیف شدند بالا گرفت. سلیمان، مهاجر 25 ساله افغانستان که سال 2023 وقت 14 ساله بود، وارد آلمان شد. روز جمعه 11 میزان با چاقو و شرکت کنندگان در برنامه جنبش مدنی پاکس یوروپ که از گروه‌های معروف ضد اسلام در اروپا است حمله کرد. در این حمله 6 نفر از جمله یک افسر پلیس 29 ساله به شدت زخمی شدند. این افسر پلیس روز یکشنبه بر اثر شدت جراحات درگذشت. انتشار خبر مرگ او در جامعه آلمانی بازتاب گسترده‌ای به همراه داشت. هنوز 10 روز از قتل این عضو پلیس آلمان در شهر مانهایم نگذشته بود که یک جوان 19 ساله اهل افغانستان با چاقو به یک زن در شهر فرانکفورت حمله کرد و او را به شدت مجروح کرد. مقام‌های شهر فرانکفورت گفتند که این مرد 19 ساله یک زن اوکراینی را که روی یک چوکی در پارک نشسته بود با تیزبور یا چاقوی موکتبری مورد حمله قرار داده و به شدت زخمی کرده است. دادستان و پلیس فرانکفورت اعلام کردند که این مرد افغان به طور ناگهانی از پشت به سر و گردن این زن چندین بار با چاقو ضربه زده است. و گفته آنها این زن 41 ساله ابتدا توانست از دست فرد مهاجم چندین متر فرار کند، اما بعداً به زمین افتاد و مرد مهاجم بار دیگر او را هدف ضربات چاقو قرار داد. در فاصله فقط چند روز دیگر از این حمله جوان دیگر اهل افغانستان به یک هموطن خود در غرب برلین حمله کرد و او را با ضرب چاقو به قتل رساند. و گفته پلیس این مرد ابتدا یک هموطن خود را کشت، سپس با حمله به تماشاچیان بازی افتتاحیه مسابقات فوتبال یورو 2024 در شرق آلمان 3 نفر را زخمی کرد. با این حال به قتل رسیدن این دختر نوجوان توسط پدر و مادر افغانش چهارمین رویداد وحشیانه است که در یک ماه گذشته از سوی شهروندان افغان در آلمان رخ می‌دهد. نانسی فایزر وزیر داخلی آلمان روز چهارشنبه گفت که برلین در حال مذاکره با کشورهای ثالث است تا برای اخراج مجرمان افغان به افغانستان، آن هم بدون تعامل مستقیم با حکومت طالبان، راه‌های بیابد. Ich lasse seit mehreren Monaten sehr intensiv prüfen, auch nach unserer einheitlichen Meinung bei der Innenministerkonferenz, Abschiebung von schweren Straftätern und Gefährdern nach Afghanistan wieder zu ermöglichen. Das ist nicht so banal. Und für mich ist klar, dass Personen, die eine potenzielle Gefahr für die Sicherheit Deutschlands sind, schnell abgeschoben werden müssen. Und da bin ich auch ganz entschieden, die Sicherheitsinteressen Deutschlands, das überwiegt hier
eindeutig gegenüber den Bleibeinteressen von Betroffenen. Ich will ganz klar sagen. Und deswegen versuchen wir auch, alles möglich zu machen, um Wege zu finden, Straftäter und Gefährder sowohl nach Syrien als auch nach Afghanistan abzuschieben. وزیر داخلی آلمان در حال از اخراج سریع مهاجرانی که برای امنیت آلمان خطرناک شناخته شدند خبر داد که آلمان از ماه اگست سال 2021 و در پی فروپاشی دولت جمهوری و بازگشت طالبان به قدرت در افغانستان روند اخراج مهاجران به این کشور را متوقف کرد و سفارت آلمان در کابل و کنسولگری این کشور در مزار شریف نیز تعطیل شد. البته دفتر اتحادیه اروپا در کابل همچنان فعال است و دیپلمات‌های آلمانی نیز هر از گاهی به افغانستان می‌روند و با مقام‌های طالبان دیدار می‌کنند. اما میان دولت آلمان و رژیم طالبان هیچ گونه روابط رسمی برقرار نیست. رویدادهای اخیر توسط شهروندان افغانستان موجب شد احزاب راست افراطی در آلمان و دیگر کشورهای اروپایی در آستانه انتخابات پارلمان اروپا از این حادثه در تبلیغات سیاسی خود بهره برداری کنند. AfD حزب راست افراطی آلترناتیو برای آلمان با اشاره به این حمله خواستار اعمال سیاست سختگیرانه‌تر در مورد مهاجران شد. در یک از بیانیه‌های این حزب آمده است: ما برای همه کارمندان دولت که به دلیل سیاست نادرست مهاجرتی و امنیتی مجبورند هر روز جانشان را به خطر بیندازند نگران هستیم. الیس وایدل و تینو کروپالا از رهبران حزب AfD از دولت آلمان خواستند با برقراری روابط با طالبان زمینه اخراج مهاجران خطرناک را فراهم کند. این فشارها سبب شد که اولاف شولز صدر اعظم آلمان نیز واکنش خود را علیه مهاجران افغان اعلام کند. In solchen Fällen wiegt das Sicherheitsinteresse Deutschlands schwerer als das Schutzinteresse des Täters. Deshalb sucht das Bundesinnenministerium nach rechtlich und praktisch tragfähigen Wegen, wie das gelingen kann. Das Bundesinnenministerium arbeitet daran, Abschiebung von Straftätern und Gefährdern nach Afghanistan zu ermöglichen. Über die praktische Umsetzung ist das Bundesministerium bereits mit Nachbarländern Afghanistans im Gespräch. Nicht länger dulden werden wir auch, wenn terroristische Straftaten verherrlicht und gefeiert werden. Das ist ein Schlag ins Gesicht der Opfer, ihrer Angehörigen und unserer demokratischen Grundordnung. در این حال شمار از شهروندان افغان در آلمان با برپایی تظاهرات در شهرهای مختلف آلمان تأکید کردند که این رویدادها ارزش‌های مردم افغانستان نیستند. من به عنوان یک زن افغان همراه دو تا فرزند خود و شوهر خود از شهر مونیخ آمدیم و چیزی که ما رو در اینجا کشانده یکی ما طرفدار از جنایتکارا نیستیم و ما همه یک شکل نیستیم و ما می‌خوایم این آرامش و این فرصتی را که کشور آلمان در اختیار ما گذاشته را به نحو احسن استفاده کنیم. واقعا میگم آرامش و رفاهی که این کشور در اختیار ما گذاشته قبل از اینکه ما در کشور بیایم ما نداشتیم.